ارتباط تلپاتی بین یک شی و بین یک فرد ساده ترین و اولین پله ارتباط تلپاتیک است. دومین مرحله یا دومین پله ارتباط تلپاتیک با گیاهانه و این گیاهان به شدت نسبت به انسان‌ها یک گرایش حیرت انگیزی دارن. در یکی از مکان‌های ویلایی که ما مدتی مستقر بودیم، بنا به شرایطی که پیش اومد یه مقدار فاصله گرفتیم از اونجا و رفتیم دنبال انجام یک کاری و یه نفری هم مأمور بود که به گیاهان اونجا رسیدگی بکنه. اما بعد از یه مدت طولانی که برگشتیم دیدیم این گیاه‌ها تکیده شدن. علی‌رغمی که بهشون رسیدگی شده ولی به نظر میرسه که به شکل عجیبی از شادابیشون کاسته شده و خب طبیعتاً بین این گیاهان تردد کردیم و یه مقداری به اینا توجه کردیم و اینها. از فردا دیدیم اینها 2 مرتبه برگشتن به همون شرایط قبلی خودشون. این رو خیلی از کشاورزا تجربه کردن و میدونن. کشاورزا تقریباً منبع عظیمی از این داده هستن و اینها رو بارها تجربه کردن، ارتباط تلپاتیک بین خودشون و بین گیاهانی رو که کاشتن. در یکی از مناطق روستایی یه زمانی برای نوشتن یه پروژه مستقر بودم. از پنجره اتاق ما به میدان روستا یک چشم انداز خیلی جالبی بود و بعضی وقتا من از اونجا به درختان کهنسالی که در میدان روستا بود نگاه می‌کردم. از جمله یه درخت چنار خیلی قوی بود اونجا. یه روز که سرگرم کار نوشتن بودم دیدم که صدای اره برقی میاد و ابتدا فکر کردم که توی باغات اطراف دارن درخت‌ها رو هرس میکنن و اینها و یه مقداری که گذشت و اینها دیدم که نه، این صدا نزدیکه و از پنجره نگاه کردم دیدم یه اره برقی خیلی بزرگی آوردن و دارن این درخت رو قطع میکنن. چنار حدوداً 400 ساله. دیگه خیلی دستپاچه رفتم تو میدان روستا و به اون کسانی که اونجا بودن گفتم آقا دارین چیکار میکنین؟ گفتم ما داریم یک بنای خیریه‌ای میسازیم و این درخت مزاحمه برای اون بنای خیریه. گفتم شما نگاه کنید این دقیقاً توی محور محل رفت آمد عمومی هست، اصلا ربطی نداره به فوقش. اگر به بنای شما صدمه‌ای بخواد بزنه میتونید یکی از شاخه‌هاشون هم در فصل زمستان قطع بکنید که مثلا، اما دلیل نداره شما درختی با این عظمت رو دارید میبرید. البته ناگفته نماند تا زمانی که من رسیده بودم شاید نصف از این تنه رو قطع کرده بودن. دیگه در حین مشاجراتی که ما داشتیم با اینها این اره برقی خراب شد و اینا نتونستن کارشون ادامه بدن. بعد دیگه رفتن یه اره برقی دیگه آوردن و کار نداریم، بالاخره اونقدر سماجت کردن و اونقدر یک دندگی کردن تا اینکه این درخت رو قطع کردن و این درخت وقتی که افتاد به اندازه مقطع درخت به اندازه قد یک انسان بلند قامت بود و چوب بسیار بی‌عیب، چوب بسیار عالی. خب طبیعتاً واقعاً یه مرثیه‌ای در روستا ایجاد شد. من میدونستم که چه تبعاتی خواهد داشت چون ما مدت کوتاه اونجا بودیم، ولی کسانی بود که پای این درخت متولد شده بودن، بزرگ شده بودن، پیر شده بودن و با این درخت خاطره داشتن و 400 سال عمر این درخت بود. و خلاصه اینی که هر روز مردم روستا می اومدن کنار این درخت قطع شده می ایستادن و گریه می کردن به خاطر این کاری که اتفاق افتاده بود. و به هر حال ناگفته نماند که اون بنا هم به نتیجه نرسید و مردم هم متأثر شدن و این درخت هم متاسفانه قطع شد و این ارتباط تلپاتیکی که بین مردم بود با این درخت در روستا یه وضعیتی ایجاد کرده بود که تا حدود 1 ماه 40 روز مردم احساس غمزدگی میکردن و این خیلی بحث بسیار مهمی است. همه کسانی که به شغل غارتگری جنگل ها و بریدن درختان عادت کردن
شغل بسیار بد درآمد از یک راه بسیار زشت. اینها مسلم بدانید که در زندگی خودشون یک خلاهای عجیبی رو پیدا میکنن و شاید بعضی از اینها در یه مقاطع از زندگی تصمیم میگیرن که خودشون از بین ببرن، به خاطر اینکه این درختان نعمتهای بیکران خداوند هستند روی زمین و هر زمانی که خداوند صلاح بدونه اینها شرایطشون تغییر میکنه و مردم میتونن از تنه خشکیده اینها به عنوان چوب استفاده بکنن، اما دلیلی نداره درختی رو که سالم، آفت نداره و سایه میده و برای منافع مقطعی درخت رو به این شکل قطع بکنن. پس این هم در واقع یک ارتباط تلپاتیکیه بین مرحله نباتات با مراحل انسانی. یه مرحله تلپاتی داریم حیوانات با انسانها که این هم با سطوح مختلفی داره. به عنوان مثال داستان مورچه و سلیمان رو اینجا نقل میکنیم. خانم پروین اعتصامی در این رابطه یک شعر بسیار بسیار زیبایی رو در رابطه تلپاتی مورچه یعنی یک حیوان با یک انسان این رو ترسیم کردن در شعر خودشون. به راهی در سلیمان دید موری که با پای ملخ میکرد زوری. در یک مسیری سلیمان دید که یک موری داره با زحمت یک پای ملخی رو میبره. به زحمت خیش را هر سو کشیدی و زان بار گران هر دم خمیدی. زهر گردی برون افتادی از راه، زهر بادی پریدی چون پر کاه. دیدید بعضی وقتا وقتی باد شدیده مورچه رو پرتابش میکنه از این ور به اون ور. چنان در کار خود یک رنگ و یک دل که کاراگاه اندر کار مشکل. چنان بگرفته راه سعی در پیش که فارغ گشته از هر کس جز از خیش. اونقدر دقت میکرد در این کار خودش این مور که حیرت انگیز بود. نه اش پروای از پای افتادن، نه اش سودای کار از دست دادن. به تندی گفت که ای مسکین نادان، چرا ای فارغ از ملک سلیمان. مرا در بارگاه عدل خانهاست، به هر خانه سعادت میهمان هاست. سلیمان رد میشد از اونجا، گفتش که چون اینقدر زحمت میکشی از خان سلیمان خبر داری که سلیمان چه تشکیلاتی داره و بیا زین ره به قصر پادشاهی، بخور در سفره ما هر چه خواهی. به خار جهل پای خیش مخراش، به راه نیکبختان آشنا باش. ز ما هم عشرت آموز و هم آرام، چو ما هم صبح خوشدل باش و هم شام. چرا باید چنین خونابه خوردن، تمام عمر خود را بار بردن. ره است اینجا و مردم ره گذارند، مبادا بر سرت پایی گذارند. مکش بیهوده این بار گران را، میازار از برای جسم جان را. بگفت از سور کمتر گوی با مور، که موران را قناعت خوشتر از سور. اون وقت مورچه اینجا جواب میده، ارتباط تلپاتیک. مورچه جواب میده، میگه که برای من کمتر از این سفره‌های رنگارنگ صحبت کن. مورچه ها معمولا به قناعت عادت دارن. چو اندر لانه خود پادشاهند، نوال پادشاهان را نخواهند. مورچه ها تو خونه خودشون پادشاهند، به سفره پادشاه هم نظری ندارن. برو جایی که جای چاره سازی است، که ما را از سلیمان بی نیازی است. نیفتد با کسی ما را سر و کار، که خود هم توشه داریم و هم انبار. به جای گرم خود هستیم ایمن، ز سرمای دی و تاراج بهمن. چو ما خود خادم خویشیم و مخدوم، به حکم کس نمی گردیم محکوم. مرا امید راحت هاست زین رنج، من این پای ملخ ندهم به صد گنج. مرا یک دانه پوسیده خوشتر، ز دیهیم و خراج 7 کشور. گرت همواره باید کامکاری، ز مور آموز رسم بردباری. مکالمه بین سلیمان و بین مورچه
که این مکالمه رو که بین یک پیامبر هست و بین یک مورچه، یک خانم در سال بعد در تقریبا دوره نزدیک به معاصر ما اینو درک کرده و به شکل شعر در آورده. این هم یکی از ارتباطات تلپاتیکیه که بهش در ادبیات ما اشاره شده، ارتباط تلپاتی حیوان با انسان. Dinesh Media Update Ideas.